سیلی به صورت خودت میزدی، اهل بیت زار زار شروع کردن گریه کردن. بسم الله الرحمن الرحیم. ولوله افتاد تو مجلس امام رضا. وارد بر امام رضا شدم، امام محزون، گریان، ناراحت، تا چشمشون به من افتاد از اون دور فرمودن بارکالله شاعر ما آمد، روز خون ما آمد. با اینکه شلوغ بود، پر جمعیت بود، یه جایی کنار خودشون به من وا کردن. عاد فرمود یاد بر خیلی دوست دارم از او اشعاری که برای ما اهل بیت سروده ای بخواد. اگر کسی یه بیت شعر برای ما اهل بیت بخونه، ولو یک نفر را بگریاند، اصلا اجر و ثوابش مشخص و معلوم نیست، فقط با خداست، فقط خدا میدونه چی میبه. اگر کسی چشمانش فقط تر شود، فردای قیامت خدا او را با ما محشور میکنه. میدونی با ما محشور شدن یعنی چی؟ یعنی تو قیامت هم میگن برو کنار، این گریه کنه امام حسینه، این پسر امام حسین باید حرکت کنه بره تو بهش. دبل میگه من اشکام جاری شد و این ابیات را بر زبان جاری کرد. فاطمه ای کاش بودی کربلا، میدیدی حسینت روی زمین داغ کربلا افتاده و چه حالی داشت. فاطمه جان اگر تو کربلا بودی، کنار اون بدن قطع قرار میگرفتی.